ناتالی پورتمن و همراهانش کت بسته توی اتاقن، در حالی که خرسی نیمه زنده و جهش یافته آخرین زجه های همرزمشون حین خورده شدن رو تقلید میکنه. بچه‌ها کمک! اگر به موقع به فانوس دریایی نرسند شاید چیزی ازشون باقی نمونه. پاز یه لحظه صبر کن ببینم. سلام به هر کسی که پشت صفحه است. من شایان غریب هستم و تو این ویدیو قراره همه چیز فیلم گنگ و مبهم انایلیشن رو با هم دیگه مرور کنیم. قرار داستانش رو اونجوری تعریف کنم که سر راسته، تحلیل ها و نکاتش رو حین روایت و سر جاش بهتون بگم و همینطور با توجه به تمام منابع دست اول و انگلیسی که از این فیلم خوندم اصل داستانش رو به 3 قسمت تقسیم کردم. بنابراین اسم این ویدیو رو میذارم انایلیشن شایان سکات. شما هم همین الان لایک کنید که بدون اسراف وقت بریم به بازداشتگاه سری. داستان در یک بازداشتگاه دولتی و سری شروع میشه. حالا 4 ماه از آغاز عملیاتی محرمانه گذشته و ناتالی پورتمن که یکی از اعضای اون بوده همچنان در قرنطینه و تحت نظره. بازجو ازش راجع به مأموریت، سرنوشت همرزمهاش و نتیجه حاصل شده سوال میکنه. با اینکه ناتالی ادعا میکنه چیز زیادی خاطرش نیست، تحت فشار روانی قرارش میدن که تمام ماجرا رو تعریف کنه. روایت ناتالی پورتمن برمیگرده به قبل از شروع عملیات. اون یک معلم زیسته و وقتی همکارش دنیل دعوتش میکنه به خونه خودش، ریجکتش میکنه. دقت کنید که همسر ناتالی پورتمن یعنی کین خیلی وقته که به یک مأموریت محرمانه رفته و ناپدید شده. حالا 2 سال بعد در حالی که اون داره دیوارهای خونه رو زیر رنگ جدیدی پنهان میکنه، کین یهو پیداش میشه. ناتالی هم خوشحاله و هم شوکه شده، اما همسرش بی‌حسه. چیز زیادی یادش نمیاد و حال جسمیش هم اصلاً خوب نیست. در نتیجه راهی بیمارستان میشن ولی نیروهای امنیتی اونا رو متوقف میکنن. ناتالی پورتمن در یک پایگاه دولتی به هوش میاد و روانشناسی به نام ونترس بهش اطلاع میده که همسرش در همین مکان بستریه. گویا علائم حیاتی کین نگران کننده است. ونترس همچنین یک دیوار نورانی عجیب رو به ناتالی نشون میده که اونا شیمر نامگذاری کردن. وقتی یک محصول پتروشیمی روی زمین میریزه و با آب ترکیب میشه، رنگ و نور خاصی ازش ساطع میشه که تو زبان انگلیسی بهش میگن شیمر. نکته انتخاب این اسم هم اینه که شیمر هیچ وقت به طور عادی تو طبیعت ایجاد نمیشه، چون چیزایی مثل بنزین و گازوئیل خود به خودی تو طبیعت ساخته نمیشن. ونترس خاطر نشان میکنه که 3 سال پیش شهاب سنگی با یک فانوس دریایی برخورد کرده و دیوار شیمر از اون نقطه شروع کرده به گسترش پیدا کردن. امواج رادیویی نمیتونه به شیمر وارد و یا از اون خارج بشه. همچنین هیچ کدوم از گروه‌هایی که تا الان به داخل شیمر فرستاده شدند برنگشتند به جز 1 نفر، یعنی همسر ناتالی، کین. ونترس بهش توصیه میکنه که برگرده خونه، اما پورتمن تصمیم داره نزدیک همسرش بمونه. اون خیلی زود با گروهی از زنان که قرار وارد شیمر بشن آشنا میشه که شامل امدادگری به نام آنیا، فیزیکدانی به نام ردک و زمین شناسی به نام شپرده. ناتالی در ادامه از ونترس میخواد که اجازه بده به گروه ملحق بشه و اونم با استیصال خاصی میگه چند وقتی میشه که نزدیک شدن دیوار رو میبینم ولی نمیتونم بفهمم داخلش چیه. خیلی ضد حاله. راستی این پایگاه دوم ماست. شیمر از روی پایگاه اول ما هم گذشت. خودمم زمان زیادی ندارم. میخوام با گروه برم. مشکلی نداره. تو هم بیا. چند روز بعد این عملیات تجسس با هدف رسیدن به فانوس دریایی آغاز میشه و برای درک بهتر فیلم باید بهتون بگم 4 کاراکتری که میشناختیم به محض ورود به شیمر نمیمیرند، اما همون لحظه نیست میشن.
ناتالی داخل چادر از خواب بیدار میشه. جیره غذایی باقی موندهشون حاکی از اینه که چند روزی از ورودشون گذشته، اما هیچ کدوم از نفرات یادشون نمیاد که چطور به اینجا رسیدن. اونا در ادامه مسیر متوجه گلهای جهش یافته مختلفی میشن که همگی از یک گیاه رویدن. ناگهان تمساح غول پیکر بهشون حمله میکنه و بعد از غیر عملیاتی کردنش میبینن که اونم تکامل عجیبی پیدا کرده. هرچی به فانوس دریایی نزدیکتر میشن میزان جهش گیاهان و موجودات هم بیشتر میشه. فانوس دریایی همیشه در ادبیات و سینما سمبل راهنمایی بوده که اجازه داری ازش کمک بگیری، اما نباید از یه حدی بیشتر بهش نزدیک بشی. آخه تو واقعیت هم همینه. کشتی‌ها موقع شب به کمک نور فانوسه که میفهمن خشکی کجاست، اما اگر بیش از حد بهش نزدیک بشن یا با صخره‌ها اصابت میکنن یا تو آبهای کم عمق به گل میشینن. گروه خیلی زود وارد پایگاه اول و سابق مجموعه میشه و وسایل تیم قبلی رو پیدا میکنه. دوربین باقی مونده فوتجی از کین رو نشون میده که داره همرزم زندش رو کالبد شکافی میکنه، چرا که طرف ادعا کرده یک ارگانیسم جدید داخل بدنش شکل گرفته. خانوما کمی بعد همون قربانی تو فیلم رو داخل یک اتاق پیدا میکنن، در حالی که بقایای بدن جهش یافتش با دیوار عجین شده. شبش ناتالی پورتمن در آزمایشگاه همون پایگاه متوجه تکثیر سلولهای نورانی و جهش یافته داخل خون خودش میشه. به خاطر همین ابتدای عملیات بهتون گفتم که اونا نیست شدن، چون به محض ورود به شیمر پروسه جهش و تکامل برای اونا آغاز شده و در طول این چند روز به یک ورژن دیگه و بعد به یک ورژن دیگه و از اون به یک ورژن دیگه تبدیل شدن. درست مثل وقتی که با دستگاه کپی از یک برگه‌ای که خودش کپیه کپی بگیری و بعد بارها این کار رو تکرار کنی. علت مختل شدن حافظه‌شون هم دقیقاً همینه. ناتالی پورتمن سپس میره پیش ونترس و ازش راجع به اینکه چرا شوهرش با یکی از این جوخه های خودکشی وارد شیمر شده سوال میکنه. اینجاست که ونترس یکی از مهمترین نکات کل فیلم رو به زبون میاره و میگه ببین، خودکشی با خودویرانگری فرق داره. هیچ کدوم از نفرات اینجا سابقه خودکشی ندارند، اما تقریبا همشون تمایلات خودویرانگری دارن. باورم نمیشه دارم اینا رو به توضیح میدم، اما آنیا معتاد بوده. شپرد با ترامای دختر مردش زندگی میکنه. ردک همیشه آستین بلند میپوشه تا کسی جای تیغایی که روی دستش انداخته رو نبینه و منم سرطان بدخیم دارم. به همین خاطر برای فهمیدن حقیقت وارد شیمر شدم. و اما ناتالی، تو خودت هم مدت زمان زیادی با همکار دنیل به شوهرت کین خیانت میکردی. ونترس در ادامه تصریح میکنه که خراب کردن یک ازدواج موفق هم نوعی از خودویرانگریه. اصلا دلیل این که کین در وهله اول عضو چنین مأموریت کشنده‌ای شده هم همینه. اون فهمیده که عشق زندگیش بهش وفادار نیست و دچار فروپاشی روانی شده. در نتیجه تصمیم به خودویرانگری گرفته. هرچند که ناتالی بعداً از کرده خودش پشیمون میشه و همونطور که دیدیم دعوت دنیل رو رد میکنه، اما کینی که میشناخته دیگه رفته. ناگهان صدای جیغ‌های شپرد به گوش میرسه و میبینیم که یک خرس جهش یافته میکشتش داخل جنگل. اونا در ادامه مسیر با انسان‌هایی روبرو میشن که به پوشش گیاهی تبدیل شدند. ناتالی پورتمن استدلال میکنه که جهش موجودات زنده، علل خصوص انسان‌ها، نه تنها بر اساس دی ان ای شونه، بلکه بازتابی از افکار و روحیاتشون هم هست. شبش آنیا همشون رو از خواب بیدار کرده و به صندلی میبندتشون. اون به طریقی فهمیده که این همسر ناتالی پورتمنه و حالا تحت تأثیر فشار روانی عملیات کاملا رد داده. اینجاست که صدای کمک خواستن شپرد رو از طبقه پایین میشنوه، اما اون در واقع خرسیه که آخرین زجه های شکار خودش رو تقلید میکنه. بچه‌ها کمک!
اونا موفق میشن حذفش کنند، اما آنیا زنده نمیمونه. روز بعد ونترس که باور داره شیمر داره به مرور تأثیر خودش رو میذاره، زودتر به سمت فانوس دریایی حرکت میکنه. ردک هم که متوجه شده ریشه های گیاه از رد تیغ های روی دستش زده بیرون، تقدیر خودش رو قبول میکنه و بدون اینکه ببینیم به یکی از گیاهان محوطه تبدیل میشه. حالا ناتالی پورتمن مجبور تنهایی به مسیر ادامه بده و در این حین به خاطر اینکه باعث نابودی ازدواجش شده گریه میکنه. اون در نهایت به قلب تپنده شیمر یعنی فانوس دریایی میرسه و اونجا دوباره با یک دوربین روبرو میشه. کین این بار یک نارنجک فسفوری رو در دستش گرفته و خودش رو نابود میکنه. سپس فیلم بردار وارد کادر میشه و میبینیم یک کلون همانند سازی شده از همسرشه. ناتالی بهت زده وارد حفره‌ای میشه که روی زمین ایجاد شده و با ونترس روبرو میشه. صورتش حالت خاصی به خودش گرفته و انگار در حال برقراری ارتباطه. بعد از اینکه متوجه حضور ناتالی میشه بهش میگه وارد ذهنم شده اما نمیتونم این ماهیت رو بفهمم. اون با ما فرق داره. میفهمی؟ نمیدونم دقیقاً چی میخواد. حتی نمیدونم اصلاً چیزی میخواد یا نه. اون وحشت کیهانیه. ماهیتی که ونترس بهش اشاره کرد محدود به ابعاد ادراکی و شناختی ما نیست. بنابراین بهتر از این نمیشد توصیفش کرد. سپس نور و انرژی از وجود ونترس به بیرون تراوش میشه و شکلی هندسی به خودش میگیره. وقتی قطره‌ای از خون ناتالی پورتمن واردش میشه مثل سلولهای سرطان تکثیر شده و به موجودی شبیه به انسان اما بدون چهره و جنسیت تبدیل میشه. شلیک‌های ناتالی تأثیری نداره، در نتیجه از حفره برمیگرده بالا ولی نمیشه از دست این ماهیت فرار کرد. اون صرفاً حرکاتش رو تقلید میکنه و انگار قصد و نیت دیگه‌ای نداره، هرچند که اجازه نمیده ناتالی تنهاش بذاره و خشونت رو با خشونت جواب میده. پورتمن یاد حرفای ونترس میفته که گفته بود تمایلات خودویرانگری تو طبیعت ماست و حتی سلولهای بدن هم وقتش که میرسه خودشون رو نابود میکنند. بنابراین پروتاگونیست ما استدلال میکنه که ماهیت مجبور ویژگی خودویرانگریش رو در کنار سایر خصوصیت‌هاش تقلید کنه. به همین خاطر نارنجک رو در دستانش قرار میده و بعد از اینکه همانند سازی شمایلش کامل میشه از اونجا فرار میکنه. همین کار باعث میشه که فانوس دریایی آتیش بگیره و شیمر هم ناپدید بشه. در سکانس پایانی ناتالی پورتمن به دیدار کین میره. اونا در حالی همدیگر رو به آغوش میکشن که چشمان هر دوشون نورانیه. کین رو که متوجه شدیم خودش نیست. ناتالی پورتمن با وجود اینکه تونست ماهیت رو نابود کنه اما چشماش نورانی شد و اونم خودش نبود. به طور کلی فکر میکنم تمام کسانی که سرطان، اعتیاد، خیانت، مرگ عزیز یا اتفاقات این چنینی رو تجربه کردن تا آخر عمرشون خودشون نیستند. امیدوارم تونسته باشم حق مطلب رو در قبال این فیلم ادا کنم. بچه ها لایک و سابسکرایب فراموش نشه و تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.